به نام خدا، با سلام و عرض ادب. بچه این جلسه میخوایم بریم و بپرزیم به لنگر مقاوم مقطع. اصلا ما لنگر مقاوم مقطع رو چطور باید به دست بیاریم؟ این سوالیه که میخوایم بهش جواب بدیم. نیا کنید بچه ها، ما الان مقطعمون همچین حالتیه، یه آی شکل خیلی نامتقارنه چون پایین و بالاش اصلا با هم فرق دارن و ابعاد مقطع رو بهمون داده. گفته آقا 4 تا میلیگرد 20 این پایین اومدیم گذاشتیم. تو برو برای من لنگر مقاومش رو به دست بیار. چیکار باید بکنیم؟ آقا ما توی بتون و علل خصوص خمش یک معادله بی نهایت کلیدی داشتیم. اون معادله بی نهایت کلیدی ما چی بود؟ تی مساوی سی. تی مساوی سی چی میگه؟ میگه آقا شما اگر این جسمت باشه اینجا نیرو بهش وارد کنی، اینجا هم نیرو بهش وارد کنی، یه طوری باید باشه که این نیروها جسمت متعادل نگه دارن. الان باید نیروی حاصل از مقاومت بتون و نیروی حاصل از مقاومت میلگرد با هم برابر بشن. درست شد؟ خب چطور میشه؟ میگم آقا برای بتون FC که به همون صورت سوال میده ضرب در AS مساحت اون قسمت بتونی ما که تو فشاره 85 صدیم که سید عدد توضیح خاصی در موردش ندارم. AS چی میشه؟ میگم آقا میلگردات خودش بهت گفته آقا من 4 تا میلگرد شماره 20 بهت دادم، یعنی مساحت رو داری. FY هم که آقا صورت سوال بهت داده. میری و مقدار اون بتونی که توی مقطعت هست و به دست میاری. خب کاری نداره که به دست میاری. الان IC ما برابر میشه FY در IS به روی 85 صدم در FSC. نیا کنید به ترتیب اینا رو بریم. الان FY مون که 335، FSC مون 26، IS مون چقدره؟ نگاه کن IS رو اینجا می‌نویسم. IS من میشه آقا 4 تا میلیگرد چی؟ شماره 20. مساحت میلگرد نگم، مساحت دایره چی میشد؟ میگم آقا پی 4 دی به توان 2. دی چیه؟ دی قطرمونه دیگه. خب الان این فرمول میشه مساحت میلگرد. من مساحت میلگرد رو از این ماشین حساب کمک بگیرم. یه دقیقه صبر کنید. ماشین حساب بیا اینجا. میگیم آقا 4 که با 4 میره، پس میگیم پی ضرب در 20 به توان 2. ماشین حسابم به طور خیلی هوشمندانه ای جوابش رو من تا 400 پی، نه 400 پی نمیخوام، عدد میخوام. به من داد 1 2 5 6 ممیز 6. حالا آقا ما الان برای به دست آوردن آی سی میریم صورت رو میذاریم 335 ضرب در 1256 ممیز 6، مخرج رو میذاریم 85 صدم ضرب در 26 و به من میده 1904.8. این الان مساحت چی مونه؟ مساحت قسمت بتونی از ما که داخل فشار. خب حالا اینو چطور مقدار دقیقش رو حساب کنیم؟ بگیم مثلا تا کجا این بتونه؟ از این بالای دیگه نگاه لنگرمون اینطوریه، پایین میکشه بالا رو فشار میده. از کجا تا کجا این A میشه؟ میگم آقا مساحت رو مگه بهت نداد؟ میگی بله. میگم خب پس بیا ببینیم از این بالا ما مثلا یه ایگرگ میگیریم، میگیم که آقا ایگرگ اگر ضرب در 360 بشه شده چند؟ شده 1904.8. ببینیم اصلا میفته داخل یه همچین جایی یا نه. چک میکنیم، دشواری نداریم. میگیم آقا این عدده تقسیم بر 360 به من داد 52.9 53. حالا اوکی 53 یعنی تا اینجاها، اونجا که نمیشه باید بالاتر بشه، یعنی عملا میشه مثلا هیچ تو مایه‌های 1/3، یعنی مثلا میشه تو مایه‌های 1/3 180 دیگه، میشه 53. الان آی ما شد چند؟ آی نه ببخشید، آی ما شد 53. این قضیه تقریبیه دیگه، زیاد جدیش نگیر. خب قبلا چی میگفتیم برای آ و سی؟ یعنی چی آ و سی؟ میگفتیم آقا x ضرب در بتا میشه آی ما. حالا
بسته به نظام قدیم، نظام جدید، جزوهاتون عقب جلو بشه، ممکنه این x رو مثلا ببینید c تو جزوهاتون مثلا ببینید c ضرب در بتا مساوی a، چیز فرقی نداره. یعنی من به خاطر همین هم x رو گذاشتم هم c. اگر هر کدوم رو دیدید نترسید آقا، با هم برابرن. آ رو تقسیم بر بتا کنیم، بتا هم خب بر اساس چیز به دست میاد دیگه، بر اساس اون مقاومت بتون، بر اساس اون FSI که داده به دست میاد دیگه. خب من فرمولش رو اونجا میذارم، بتا هم اینجا قرار بدیم. آقا ما x رو به دست آوردیم. این x کجا میشه؟ نگاه کن کرنش ها رو، نمودار کرنش رو ببین. x فاصله بالا تا جایی که اصطلاحاً چطور بگم، تا جایی که ما توی بتون فشاری هستیمش میشه. درست شد؟ حالا اینجا این بالای بالا با کرنش CU مواجهیم. یعنی چی CU؟ یعنی آقا رسیده به حد خورد شدن دیگه. ما باید بریم اون کرنش معادلش رو به دست بیاریم. میگم کاری نداره آقا، ما دی رو که داریم، دی چی بود؟ بالای مقطع تا میلگرد. چطوری حساب میشد؟ میگفتیم ارتفاع مقطع که 720 رو منهای 70 کن. درست شد؟ الان ارتفاع مقطع میشه 720. 720 رو منهای 50 منهای 70 کنیم میشه 650. یعنی الان دی ما شد 650. ایکس مون هم که اینجا به دست آوردیم. اپسیلون اس رو میخوایم دیگه، نداریم. کرنش میلگرد رو میخوایم که نداریم. سی رو که داریم. کرنش بتون هم چنده؟ 3000. خب پس میریم کرنش میلگرد و یه همچین عددی به دست میاریم. نگاه این نمودار کرنش همچین واقعی نیست. یعنی مثلا اگه بخوایم بکشیمش خیلی باید یه طوری دیگه بشه. فرضاً باید بیاد از بالاتر رد بشه، مثلا بیاد اینجاها حتی جلوتر. ولی حالا ما اینو کشیدیم برای اینکه متوجه بشید دیگه. خب بچه‌ها الان از این کرنش میلگرد ما به چه نتیجه میتونیم برسیم؟ یه دقیقه فکر کنید، بیزارید به موضوعات قبل دقت کنید. ببینید آقا کرنش ما اصلا باید چقدر میشد؟ 2000. الان کرنش ما شده تو اردر 300 مینا، یعنی خیلی کرنشش خوب شده. خب این به ما چی میده؟ این به ما حالتی میده که ما کشش کنترل بودیم. کشش کنترل چی میشد؟ میگفت آقا اگر کرنش میلگرد شما به علاوه کرنش بتونت بشه باید بزرگتر از 5000 بشه. خب الان که دیگه اصلا خود میلگرد یه تنه بزرگتر از 5000. خب پس الان تو حالت کشش کنترلیم. بعدش چطور؟ بعدش الان میخوایم بریم تو فاز چی؟ تو فاز لنگر مقاوم. به راحتی میگم آقا لنگر مقاوم رو ما حول میلگرد میگیریم. الان بیایم فعلا مقاومت اون قسمت بالا رو در نظر بگیریم، ضرب در بازوش کنیم. نگاه کن آقا 85 صدم که توی بتون کلا 85 صدم دیفالتمون هست. مقاومت اون چنده؟ 26. درسته؟ مساحتمون چقدره؟ میگم آقا مساحتمونی که بهمون داده، مساحتمون کوشش اینهاش می‌نویسیم آقا آیسی، یه ذره بزرگ میشه کارت. بعدش میریم سر بازو. آقا این 53 رو میبینی اینجاه؟ من از وسط این 53 تا وسط این میلگردا میشه چیه من؟ آقا شما بگو. میشه بازو لنگر من. خب چه مقدار میشه؟ این پایین مینویسم، میگم آقا ارتفاع کل مقطع چقدره؟ میگی که بذار ارتفاع کل مقطع رو نگیم، دیمون میشه این فاصله دیگه. این فاصله دیمون چقدره؟ 650. این یه ذره کج شد، بذار ترتمیز کاره بریم جلو. دیمون 650. پس می‌نویسیم آقا 650 منهای وسط 53 گفتیم دیگه. پس یه قسمت کوچیکی این بالا به اندازه 53 دوم باید ازش کم کنیم. می‌نویسیم 53 دوم منهای قسمت بعد چیه؟ قسمت بعد دیگه چیزی نباید ازش کم کنیم دیگه، چون دی رو گرفت و همینو بریم حساب کنیم. پس من این منها رو پاک کنم. حالا مقدار عددی اینو بریم حساب کنیم. یعنی اینجوری بگم، برید حساب کنید. فقط یه چیزی ذهنتون باشه بچه ها، اگر ما کیلو نیوتن متر و اینا بخوایم واحدا رو بذاریم، یه 10⁻⁴ منهای 6 باید بیاد توی بازی. چرا؟ چون که الان ما مساحتمون رو چه بدونم
این بازومون و اینا بر حسب چیه؟ بر حسب میلیمتره. ما با میلیمتر کاری نداریم. ما اگر بخوایم در مورد متر، کیلونیوتن متر صحبت کنیم، باید این ضرب توان منهای 6 هم بیاریم داخل بازی. درست شد؟ امیدوارم استفاده کرده باشید. سوال خیلی راحتی بود. این سبک سوالای راحت و مسلط بشید تو امتحانا و کویزا و چه بدونم هرچی دیگه، داستان نداره، راحت جواب میدید و میرید پی زندگیتون. خدا نگهدار.